آقا پسری از دختر خانومی خوشش میاد، ازش خواستگاری میکنه، جواب نمیشنوه، یا نه رقیبی دل معشوق رو میرباید. این شخص یکی از گزینه‌هایی که در بعضی از موارد به ذهنش خطور میکنه اینه که این دختر رو از هستی ساقط کنه، از زیبایی بندازه، از زندگی عادی این رو دور کنه. متاسفانه دست بردن به سمت اسید و پاشیدن اسید بر روی طرف مقابل و از بین بردن تمام زیبایی ها و تحمیل درد غیر قابل تصور و غیر قابل درک برای سایرین. در فیلم لانتوری به بهترین صورت این صحنه دردناک و تبعات سنگین اون به تصویر در اومده. خیلی از شما این فیلم رو دیدید. خب داستان اسید پاشی جدای از این که علتهای تحقق این موضوع چیه، ابعاد حقوقی داره. بله اون بخش‌ها رو باید با تربیت حل و فصل کرد. اینکه شخصی به خودش اجازه بده دست به چنین مایه خطرناکی ببره، حالا چه در مسائل عشقی چه بعضی وقتا متاسفانه در ایجاد ارعاب عمومی. مواردی رو داشتیم مثل اتفاقاتی که در اصفهان افتاد چندین سال قبل نسبت به برخی از بانوان. بیاییم از لحاظ حقوقی موضوع اسیدفاشی و قوانین مرتبط با این موضوع و حقوق افراد و پاسخهای حقوقی رو نسبت به موضوع مورد بررسی قرار بدیم. خیلی جالبه، شاید خیلی از شما دوستان ندونید، من نمیدونم چه سالی اسید وارد ایران شد، این اسیدهای صنعتی، ولی اونقدری مورد سوء استفاده قرار گرفت که قانونگذار برای اولین بار در سال 1337 در خصوص اسیدپاشی اقدام به قانونگذاری کرد. 1337. خب این قانون بود تا دیدن که پاسخهای ناقصیه، کمه. قانونگذار در سال 1398 آمد قانون رو تصویب کرد به عنوان قانون تشدید مجازات اسیدفاشی و حمایت از بزهدیدگان ناشی از آن، سال 1398. بیاییم این موضوع بررسی کنیم. وقتی که اسید بر روی بدن پاشیده میشه، ترکیب اسید با بدن باعث نابودی بافت‌های بدن میشه و این واکنش نسبت به افراد مختلف واکنش‌های متفاوتی ایجاد میکنه و متاسفانه معمولاً هدف و سیبل این حجمه غیر انسانی صورت بزهدیده است، نه بخش‌های دیگری از بدن. چند تا موضوع باید بررسی کنیم. اولین مورد بحث قصاص یا عدم قصاصه. یعنی چی؟ یعنی اگر کسی اسید پاشید به صورت دیگری، آیا دیگری هم میتونه اسید بپاشه تو صورتش و همون بلایی که او بر روی صورت این آورد این بر روی صورت اون بیاره؟ با اینکه ماده 1 این قانون اشاره میکنه به قصاص، اما متاسفانه در مورد پوست به علت اینکه عیناً نمیشه اون اتفاقی رو که روی بزهدیده وارد کرده بر جانی وارد کنه، ماده 401 و قاعده کلی در قانون و فقه جریان پیدا میکنه، یعنی قاعده عدم تغییر. قصاص باید عیناً همون کاریو بکنه که جانی با مجنون علیه انجام داد. جنایتکار با بزهدیده چیکار کرد؟ با پوستش چیکار کرد؟ با بینی و دهانش چیکار کرد؟ همون رایو میتونیم انجام بدیم؟ به نظر میرسه که در اسیدپاشی این امکان وجود نداره. چون این امکان وجود نداره، ماده 401 در جنایات مختلف مثل شکستگی ها، مثل بعضی از آسیب های به سر، مثل تغییر رنگ پوست، مثل ورم بدن، میگوید قصاص ساقطه و مرتکب به دیه محکوم میشه. چرا؟
چون میگه در قصاص باید عین اون چیزی که اون وارد کرده رو شما وارد کنید. شما که نمیتونی استخونش اونجوری بشکنی، سرخی اونجوری ایجاد کنی، ورم اونجوری ایجاد کنی. بعد در ادامه میگه حکم مذکور در هر مورد دیگری که خطر تجاوز در قصاص و عضو یا منافع وجود داشته باشد نیز جاری است. متاسفانه در اسید پاشی هم همین اتفاق میفته. ما نمیدونیم ترکیب اسید با صورت جانی چیکار میکنه. آیا مثل مجنون علیه شدیدتر میشه، کمتر میشه؟ نمیدونیم. چون چنین موقعیتی وجود داره قصاص ساقطه. بله در مورد چشم این گونه نیست، چون نتیجه ریختن اسید نابینا شدنه. فلهذا در اسید پاشی ما در خصوص پوست، بینی، دهان، گوش امکان قصاص وجود نداره، اما در مورد چشم امکان ریختن وجود داره. شما دیدید در فیلم لانتوری هم اینطوری بود دیگه، گفتن چشمشو میتونه قصاص کنه. ببینید دوستان، همینجا من یه نکته مهم حقوقی رو بگم. خواهش میکنم خیلی جوگیر و عاطفی نشید. اگر موقعیت قصاص تحقق پیدا کرد و شما به هر علتی، مثلا در چشم، نمیخواستید قصاص کنید، البته دعا میکنیم اساسا چه موقعیت شکل نگیره ها، اما اگر چنانچه قصاص رو میخواستید ببخشید، یهو نگید آقا من بخشیدم. چون اگر بگید من بخشیدم همه چی از بین میره. مشابهش در پرونده یک بزهدیده عزیزی به نام آمنه بود، ایاتون باشه، در چشم اومد گفت من بخشیدم. بعدش گفت خب دیهش. گفتن تو که بخشیدی. تبدیل قصاص به دیه دوستان، تبدیل قصاص به دیه نیازمند چیه؟ نیازمند توافقه. شما در این موقعیت نباید بگید من قصاص رو بخشیدم. در جای دیگه هم همینطور نگید قصاص رو بخشیدم. وقتی قصاص رو ببخشید دیگه حق مطالبه هیچ چیزی رو ندارید، حتی حق مطالبه دیه رو. نه زود نگید بخشیدم. توافق کنید با طرف مقابل، به این شرط قصاص رو میبخشم که یه دیه کامل بدی، 2 دیه کامل بدی، 3 تا دیه کامل بدی. یک توافقه. محدودم نیستید به یه دونه دیه، به 1/2 دیه. نه، قصاص حق منه. میخوام با شما چیکار کنم؟ میخوام با شما معامله کنم. هیچ ایرادی هم نداره. میتونم تو اسید پاشی کورت کنم، کورت نمی کنم در ازاش. پس زود نپریم وسط، جوگیر بشیم بگیم بخشیدم. نه این کار اصلا نکن. توافق کنید، با توافق قصاص رو تبدیل کنید به چی؟ قصاص رو تبدیل کنید به یه وجهی، به یه پولی، به یه مبلغی، به زمینی، به چیزی دیگه. بله حالا یک نفر ممکنه بزرگوارانه بگه نه اصلا من از ریشه میخوام ببخشم. اون دیگه بزرگواری خودشه. من به عنوان معلم باید به شما بگم شما 2 تا راه دارید. اگر میخواید تبدیلش کنید به پول، مبلغی بگیرید، دیه‌ای دریافت کنید، چندین دیه دریافت کنید، باید اول توافق بکنید بعد بگید بخشیدم. اول کار نگید بخشیدم ها، چون بعد از اون دستتون به هیچی بند نمیشه. خب این در مورد قصاص و عدم قصاص. همینجا یه پرانتز دیگه باز کنم، پرانتز که چه عرض کنم به نکته دوم. آیا ریختن اسید روی صورت یا روی گردن ممکنه اگر منجر به مرگ بشه بگیم این قتل عمده؟ یعنی آیا پاشیدن اسید فعل نوعاً کشنده است؟ یه پرونده خیلی جالبی بود در دیوان عالی کشور در قالب یک رأی اصراری مطرح شد. شخصی با یک خانم رابطه داشت، بعد از اینکه این خانم می‌خواست بره ازدواج کنه، این آقا ولکن داستان نبود دیگه. این پرونده‌ای که هستش دیگه، آقا دیگه ولکن دیگه. بعضیا نمیدونم انگار ولکنشون مشکل داره، قطع نمیشه. الان یه رابطه‌ای بود، این باید تا روز قیامت هم این ازدواج کنه، اونم میخواد بچسبه به داستان. این خانم میبینه ولش نمیکنه، خود ازدواج کنه، میگه حالا بیا عشقم بیا بریم بیرون کارت دارم. همیشه خانم ها به زدیده اسید پاشیان. تو این پرونده اتفاقا آقا به زدیده شده بود، میبرتش بیرون. آقا راننده احتمالاً خیلی هم عشق میکرد که آخه عشقم اومد به من برگشت، این توهمات، اینم عقب نشسته بود.
توی مسیری که میرن بیرون شهر متوقف میشه، آقا راننده است، اینم پشت سر، اسیدم تو کیفش آماده، حالا نمیدونم چش بگه عزیزم عشقم چی میگه، این تا برمیگرده این اسیدو میپاشه. اسید میپاشه از چون از پشت این رو پاشیده بود به سمت طرف مقابل، این رگهای گردن رو به شدت درگیر کرد. خیلی هم زجر کشید، شاید مثلا 30-40 روز 50 روز اون پرونده که مطرح بود این در بیمارستان بود و تلاش میکردن اینو احیا کنن، احیا نشد که نشد و این مرد. بحث بر سر این بود که آیا چنین اسید پاشی فعل نوعاً کشنده هست و این خانون رو باید قصاص کرد؟ به نظر من به درستی اکثریت هیئت عمومی شعب کیفری دیوان عالی کشور گفتن نه، پاشیدن اسید نوعاً کشنده نیست. چرا؟ چون این گونه است که هر کی اسید پاشی طرف مقابل بمیره. بنابراین اگر اسید پاشی منجر به مرگ طرف مقابل شد، نمیتونیم بگیم این عمل نوعاً کشنده است، پس مشمول حکم بند ب ماده 290 قرار میگیره و جنایت عمدی میشه. این هم نکته دومی که بایستی در خصوص اسید پاشی میگفتیم. پس نتیجه این دوتا نکته اینه که یک زمان بس در مورد قصاص نفس، آیا میتونیم اسید پاش رو قصاص کنیم، یعنی بکشیمش، بگیم جنایت عمدی بر قتل یا نه، که به نظر ما عمل نوعاً کشنده نیست، مگر اینکه قصد طرف احراز بشه بگیم او به قصد قتل اسید پاشید، پس اسید پاشی عمل نوعاً کشنده است. دومین نکته چیه؟ دومین نکته در مورد قصاص عضوه. قصاص عضو فقط در مورد چشم، در مورد پوست نیست. نکته سوم چی شد؟ نکته سوم این بود که یادمون باشه زرتی نگیم بخشیدم. اگه بگید بخشیدم دیگه هم نمیتونید مطالبه کنید، دیگه مصالحه هم نمیتونید بکنید، نه با تأنی این کارو بکنید. قانونگذار در این قانون سال 1398 آمده و برای کسی که اسید میپاشه و برای معاونش به تبع اون آسیبی که وارد میشه مجازات‌های بسیار سنگینی رو در نظر گرفته. همچنین در خصوص جبران خسارتش و درمانش هم احکامی رو داره. قانون طولانی هم نیست، 5-6 تا ماده است که توصیه میکنم یه نگاهی بهش بندازید. البته امیدواریم در کشور عزیزمون هیچگاه با چنین موقعیتی که یک شخص خودخواه و جانی دست به اسید ببره و زندگی، زیبایی، آسایش و تمامیت جسمانی سایرین رو در خطر بندازه، انشالله اساساً با چنین موقعیتی مواجه نباشیم. از این افکار هم همه ما به دور باشیم، نه جانی باشیم و نه خدای نکرده به زه دیده.